بادمجون و سیب زمینی رو رنده کنید. بریم که با هم این نتیجه کامل رو ببینیم. مواد لازم: بادمجان 2 عدد. ابتدا و انتهای بادمجونمون رو جدا میکنیم و بعد بادمجون ها رو با رنده درشت همه رو رنده میکنیم. بعد از اینکه بادمجون ها رو رنده کردیم 1 قاشق نمک و 1 لیتر آب اضافه میکنیم و 5 دقیقه زمان میدیم تا تلخی بادمجون گرفته بشه و در نهایت آبش رو تخلیه میکنیم. سیب زمینی متوسط 2 تا. حالا سیب زمینیمون رو با رنده درشت رنده میکنیم و این کار رو سریع انجام میدیم تا سیب زمینیامون سیاه نشن. فلفل دلمه‌ای سبز 1 دونه. 1 دونه فلفل دلمه‌ایمون رو از وسط نصف میکنیم، محتویات داخل فلفل دلمه‌ایمون رو خالی میکنیم و بعد اون رو به قطعات کوچکتر برشش میزنیم. پیاز 1 عدد. یه پیازمون رو از وسط به 4 قسمت تقسیم میکنیم تا راحت تر خرد بشه و به اندازه 2 حبه سیر هم استفاده میکنیم. همه موادمون شامل فلفل سبز، پیاز و سیرهامون رو اضافه میکنیم و به مقدار کم جعفری هم اضافه میکنیم. داخل خردکن میریزیم، در به خردکن رو میبندیم و با دور تون اونها رو کاملا پوره میکنیم. دوستان عزیزم، با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتر بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. از عطر و بوش که چیزی نگم، واقعا عالیه. داخل ظرفمون ابتدا سیب زمینی رنده شده و بعد بادمجون رنده شده که تلخیش رو کاملا با طریق آب گرفتیم اضافه میکنیم. سبزیجات پوره شدهمون هم اضافه میکنیم. ادویه های خوشمزه مثل نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و آویشم به اندازه نصف قاشق چای خوری به همه موادمون اضافه میشه و به اندازه 5 قاشق غذاخوری پر آرد سفید گندم اضافه میکنیم. اما که آردمون رو ریختیم همه موادمون رو با هم یه دور مخلوط میکنیم تا یه دست بشن. به مخلوطمون 2 تا تخم مرغ میزنیم و دقت کنید که تخم مرغ ها هر دو سالم باشن. اما که تخم مرغ رو 2 تاشو اضافه کردیم برای آخرین بار همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا مایمون کاملا یک دست بشه. داخل طبق مقدار روغن میریزیم و بعد کمی زمان میدیم تا روغنمون داغ بشه و بعد به اندازه 1 قاشق از مایه رو برمیداریم و داخل تابه میریزیم. شما میتونید از قالب هم استفاده کنید، فرقی نداره. و بعد با حرارت متوسط هر دو طرف کاملا سرخ بشه تا پخته بشه. در نهایت غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و آسون. واقعا هرچه از خوشمزگی این غذا بگم کم گفتم. به راحتی طعم خوش فلفل دلمه‌ای و پیاز و سیرش حس میشه و شما میتونید با حداقل امکانات تو خونه این غذای خوشمزه رو درست کنید. یک بار امتحان کنید عاشقش میشین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست. پس این فرصت طلایی رو از دست ندین و مشترک بشین. اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو به من بگید، ولی بدونید که لایک کردن ویدیو باعث میشه که من انرژی بیشتری بگیرم. از اینکه همراه من بودیم و این ویدیو رو تماشا کردیم متشکرم. امیدوارم که لذت برده باشین و ویدیوهای مشابه رو براتون این بالا پین میکنم، میتونید ببینید و آموزش های جدیدتر رو یاد بگیرید. اگه زرنگ باشید میتونید زنگوله رو زودتر از بقیه روشن کنید تا اول نفر فیلم بعدی رو بتونید ببینید. دوستتون دارم.